دوستان و علاقه‌مندان عزیز، السلام علیکم. بسیار خرسند هستم که بازم در خدمت شما قرار دارم و این بار نظر به تقاضای بسیاری از دوستای عزیز خود میخوام بر شما زمرد پلاو پخته کنم که برای پخته کردن زمرد پلاو ما ضرورت داریم برای 2 پان برنج سیله، 2 دسته پالک تازه، تقریبا نیم کیلو گوشت است که ما را سوپ کشیدیم، زیره است به قدر ضرورت، نمک به قدر ضرورت و روغن تقریبا نیم پیاله روغن باید ما شما استفاده کنیم. و حالا میریم برای پخته کردن سبزی. برای پخته کردن سبزی اول باید ما تقریبا نیم پیاله یا 4 قاشق کلان تامخوری روغن باید بندازیم و تمام سبزی ها را ما ششتیم. بعد از ششتن را خشک کردیم. بعد از خشک کردن اینا ما در روغن را سرخ میکنم، تقریبا به مدت 3 دقیقه سرخش میکنم و بعد از او به شما نشان میدیم مرحله بعدیش. این حالا من یاره در بین ماشین انداخته و این خوب صحیح ماشین میکنم. دوستان های عزیز، باید من تذکر بدم که یخنی گوشت ما چه قسم کشیدیم. گوشت با برای پیاز، آب و نمک ماندم که نرم شوه، به خاطر که از یخنی شما استفاده میکنیم و هم از گوشتش. البته براتون بگویم که میتونین از مرغ استفاده کنین و میتونین از یخنی مرغ استفاده کنین، مگر به فعلا من از گوشت استفاده میکنم و به خاطر که سبزی خدا خوبتر ما میده کرده بتونم از همین آب یخنی استفاده میکنم تا سبزی خوبتر و نرمتر میده شود. سبزی را ما تقریبا به مدت 5 دقیقه در بین ماشین میدش کردیم. اینال را ما به صافه مندازم تا آب سبزی از صافه برای و امو گردکای سبزی که است او را باید علیحده بسازیم. حالا ما سبزی ها را در جالی مندازم تا آب سبزی برای و گردکای سبزی ازش جدا شود. البته به خاطر رنگ زمرد پلاو تنها ما شما به رنگ سبزی ضرورت داریم، نه به خودش. و اگر شما خوش دارین که خود امی مواد سبز دیگه شما بندازین، میتونین بندازین. همچنان 1 پیاله یخنی دیگه ما که اضافه مانده و این را میخوایم در سبزی خود یک جای کنم تا مثل او روغن برای برنجم جوش شود. هوا ما جوش آمد و ما برنج خود در بین او انداختیم که جوش بیاد تا دانایش نرم شود و ما یک مقدار نمک در بین او برنج خود همیشه اضافه میکنم تا مغز برنج کمک نمکی شود. و بعد از اینکه دانایش نرم شد این صاف میکنم و بعد از او به شما نشان میدم. دانای برنج من به قسمت که میخواستم نرم شده، حالا من میخوایم که برنج صاف کنم. حالا ما میاو سبزی رو کشیدیم در سر برنج خود مندازم. البته اگر دیدین مقدار زیاد بسته کلش نندازین و یه خوب شو بتین تا تمام میاو سبزی در لالای برنج ما گرد شود. والا همی گوشتی که ما یخنی کشته بودم در بغلا که برنج میمانمش که هم دم بگیرم روی برنج و برنج رو در سرش میبرم.
دارم استفاده میکنم. تقریبا هم نظر به دل خود شماست که چی مقدار استفاده میکنین. و امروی پشت قاشق برنج باید سراخ کنیم تا سعی دم بگیره. حالا ما سرپشت دیگه با تکی پاک بسته کرده و ایده تقریبا به مدت 15-20 دقیقه میمانم که تا دم بگیره. البته حرارتم به درجه میدیم است و بعد از او که دم گرفت با شما نشان میدم که زمرود پلاو ما چه قسم آمده. دوستان خیلی عزیز، برنج من تقریبا دم گرفته و من اینجا 3 قاشق تامخوری روغن سرخ کردیم و حالا من دسر برنج خود مندازم و به مدت 5 دقیقه دیگه میمانمش تا خوب سعی دم بگیره. بعد از اون میکشم و به شما نشان میدم. بینندگان عزیز و علاقه‌مندان محترم، زمرود پلاو پخته شده و حالا من رو به شما میکشم و شما ببینین و قضاوت کنین که چطور آمده. حالا من 1-2 کفگیر برنج در زیر میکشم و دلایش همین گوشتار که پخته کردیم میمانم. باقی مانده برنج در سرش مندازم. حالا بنجارمی هایی که بریدیم من به خاطر از اینکه یک رنگش معقول‌تر معلوم شود در پرلیزی بغل برنج میمانم و همچنان از شبت تازه که خوشبوی خاص خود داره کمک کرده بغلش. دوستان عزیز و علاقه‌مندان محترم، این بود زمرود پلاو که من برای شما پخته کردم. امیدوار هستم که از ویدیوی من خوشتان بیاید و ازش استفاده کنین و پخته کنین و با فامیلای عزیزتان نوشجان کنین. انشالله تا ویدیوی بعدی من همگی شما رو به خدا پاک میسپارم. خداحافظ همگی شما.